के दिल की तरह हम भी टूटे हुए हैं। حمله شدید قلبی بهش دست داده. سریع هپارین تزریق کنید. یه کانترم بهم بدین. شاید بایپس لازم بشه. متوجه حرفم شدید دیگه. باشه؟ چشم. اشتباه از من مامان. بابا بهم میگفت اگه بیاد پیشتون ممکنه دیگه بر نگرد. ببخشید روحام کیه؟ منم. پسرم لطفاً بیا داخل، کارت دارم. شما نه، فقط روحام. بیمار بهمون گفته فقط روحامو صدا کنیم. شما بفرمایید بشینید.